چند وقت هارمونیکا میزنید؟ 1 روز، 2 روز، 1 هفته، 2 هفته، 1 ماه، 2 ماه، چند ماه؟ خب هنوز مشکل دارید با تنفس و اینکه جای نوتا روی ساز پیدا کنید؟ حق دارید. شروع هر کاری سخت است، اما با تمرین‌های درست میتونید این مشکل رو زود حل کنید. اگه هنوز مشکل دارید با پیدا کردن جای نوتا روی ساز و هنوز اون اعتماد به نفس رو ندارید که بدونید که به ساز نگاه کنید، ساز بزنید، این ویدیو برای شماست. ویدیو رو تا آخر ببینید و با من همراه باشید. قبل از اینکه شروع بکنم، اگر تا حالا عضو کانال یوتیوب من نشدید، همونطور که در فیلم میبینید عضو کانال یوتیوب من بشید با فشار دادن این کلید و همینطور این زنگوله رو فعال کنید تا ویدیوهای جدید بعدی رو که من در کانال قرار میدم از دست ندید. خب اینم یک مدل ساز هست. همونطور که اول ویدیو اشاره کردم، معمولا اول هر کاری سخته. هارمونیکا به دلیل اینکه سازی است که درون دهان قرار میگیره و شما دیدی نسبت به اون ندارید، خب یک مقدار کار رو سخت‌تر میکنه. مثلا شما اگر گیتار بزنید یا پیانو بزنید، خب کلیدهای پیانو دقیقاً جلو چشمتونه، میتونید دستتون کنترل کنید، ولی خب این ساز توی دهان قرار میگیره و شما به هیچ عنوان هیچ دیدی برای کنترل کردن اینکه آیا دارید جای درستی رو مینوازید ندارید. هیچ کنترلی روی این داستان ندارید. پس باید با تمرین‌های درستی که انجام میدید تسلط خودتون رو روی این ساز ببرید بالا. در این ویدیو من چند تمرین پایه‌ای و مؤثر رو برای تسلط روی ساز هارمونیکا به شما عزیزان آموزش میدم. یک سری از تمرین‌ها رو در این ویدیو آموزش خواهم داد و یک سری دیگه از این تمرین‌ها رو در ویدیو شماره بعد. خب اگه یادتون باشه از ویدیو قبل بهتون گفتم که جهت درست ساز گرفتن اینه که این عددها که روی بدنه هارمونیکا حک شده روی صورت شما قرار بگیره و کلید سمت راست. این جهت صحیح گرفتن ساز در دست است. اگه هنوز نمیدونید که باید ساز هارمونیکا چجور توی دستتون نگه دارید، ویدیویی در این مورد هم ساخته شده که لینکش رو میتونید زیر همین ویدیو پیدا کنید. و همینطور اگه نمیدونید روش‌های لب‌گذاری بر روی ساز چیه که بتونم تک صدا تولید کنم، ویدیو دیگری باز تهیه شده که لینکش باز در زیر همین ویدیو قرار داده شده. میتونید برید به اون لینک ها و این ویدیو رو ببینید و استفاده کنید. اما تمرین برای حرکت بر روی ساز. لطفا این چند نکته مهمی رو که قبل از شروع تمرین بهتون میگم همیشه در خاطر داشته باشید. یکی این که ساز روی لب که قرار گرفت از روی لبتون جدا نمی کنید. پس درست نیست، اشتباه. ساز روی لب اسلاید میشه. 2. لبتون رو همیشه مرطوب نگه دارید. حالا بعضیا لبشون رو مرطوب میگم، بعضیا ساز، اون دیگه انتخاب شماست. 3. سر ثابته و ساز روی لب حرکت میکنم. پس این 3 نکته پایه‌ای رو همیشه توی ذهن خودتون داشته باشید. اما تمرین 1 خیلی آسون. ساز رو میگیرم دستم، لبم رو مرطوب میکنم، از سوراخ 1 ساز رو روی لبم اسلاید میکنم، میام تا 12 برمیگردم.
تمرین بعد اینه که هر نوت رو یا هر کدوم از سوراخ‌ها رو یک دمش یک مکش انجام بدم. الان چیزی به اسم توالی نوت‌ها یا گام زدن برای ما اصلا مهم نیست. فقط این تمرین ها به شما کمک میکنه که روی سازتون تسلط پیدا کنید. پس دمش و مکش روی هر سوراخ به ترتیب میرم تا 12، برمیگردم به سوراخ شماره 1. برمیگردم. بسیار شمرده و آروم. دقت بکنید موقعی که شما ساز رو شروع میکنید، حتی اگر 1 سال هست ساز میزنید، 2 سال هست ساز میزنید، همیشه تمرین ها رو خیلی آروم بزنید. دقت بکنید صحیح زدن تمرینات از تند زدن تمرینات مهمتره. هیچ ربطی نداره چند وقتی که ساز میزنید. تمیز زدن اولین چیزیه که یک نوازنده باید بلد باشه. پس ما تمیز زدن و فدای تند زدن اصلا نمی کنیم. سرعت یه چیزیه که با زمان و با تمرین کسب میشه. پس شما اول باید یاد بگیرید تمیز ساز بزنید. خب تمرین شماره بعد یاد گرفتیم که منظم یه دونه از سوراخ 1 حرکت کنیم، بریم بالا و برگردیم. حالا موقعشه که طول ساز رو یاد بگیرم، یعنی با پرش از 1 به 12 و از 12 به 1. تمرین چیه؟ دمش سوراخ 1، مکش سوراخ 12. پس 1 دمش، مکش 12. دقت کنید که ساز اسلاید میشه روی دهان. تمرین بعد برعکس این تمرین هست، یعنی دمش شماره 12، مکش سوراخ 1. سر ثابت، لب مرطوب، ساز روی لب اسلاید میشه. تمرین بعد نحوه بیان نوت هست. این قسمت رو خیلی با دقت گوش بدید. همونطور که قبلا گفتم ما 2 روش برای ایجاد تک نوت روی ساز داریم. یک پاکرینگ بود که خب لب گرد میشد مثل حالت سوت زدن و خب تولید صدا میکرد. 2 تانگ بلاکینگ بود که با زبان مسدود میکردم سوراخ ها رو و یک سوراخ سمت راست آزاد میموند که تولید صدا میکرد. حالا تکنیک هایی که برای صدا سازی هر کدوم از این روش ها وجود داره یه مقدار متفاوته. در روش اول که روش جمع کردن یا گرد کردن لب هست، شما خیلی راحت یا میتونید از زبانتون مثل گفتن تا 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 تا, تا استفاده کنید برای به صدا در آوردن ساز. تا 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 تا. یا میتونید مستقیما از دیافراگمتون ضربه بزنید.
این که با زبان بزنم یا با دیافراگم بزنم، این برمیگرده به تسلط شما روی ساز و تجربه‌ای که در سالیان نوازندگیتون کسب میکنید. در روش انسداد زبانی، خب چون زبان میاد و یک سری سوراخ‌ها رو میگیره، من نمیتونم از زبانم استفاده بکنم. عملاً باید از دیافراگم استفاده بکنم یا از فک، مثل حالت آدامس جویدن. که با انجام تمرینات روزمره و منظم میتونید به یک حالت نرمش در اجرای این تکنیک ها برسید. من اینجا از روش جمع کردن لب استفاده میکنم و دفعه بعد از روش انسداد زبانی. یک روش جمع کردن لب. سعی میکنم که حالا یا از زبان استفاده کنم یا دیافراگم. پس او آ او میشه دیافراگم یا تو تا. و برمیگردم. حالا میایم سراغ روش انسداد زبانی. یه مقدار چون سوراخ یک مسدود کردن سمت چپ نداریم عملاً یا سخت هست و احتیاج آنچنان بهش ندارم، یک رو میتونم همون جمع کردن لب استفاده کنم و از یک به بعد رو، یعنی از سوراخ 2 به بعد رو بیام روی انسداد زبانی. اینجا از فک هم استفاده میکنم. این چند تمرینی که امروز بهتون درس دادم بسیار بسیار مهم هست. این تمرین‌ها رو خوب بزنید تا باهاشون احساس راحتی کنید. هر موقع که تونستید با آرامش بیشتر این تمرین‌ها رو بزنید، آماده خواهید بود که تمرین‌های بعد رو شروع کنید. تمرین‌های بعد در ویدیو بعد خدمتتون ارائه خواهد شد. فقط قبل از اینکه ما به تمرین‌های بعد بریم، لطفاً این تمرین‌ها رو خیلی خیلی خوب انجام بدید. اگه سوالی داشتید لطفاً به آدرس ایمیلی که همین زیر ویدیو می‌بینید بفرستید. من در اولین فرصت به سوالاتون جواب میدم. هدف از تولید این سری ویدیو آموزش درست ساز هارمونیکا است که خب میتونم خیلی از شما عزیزان علاقه دارید به این ساز و دوست دارید که این رو درست یاد بگیرید. برای اینکه این سری ویدیوها ادامه داشته باشه و من بتونم که این ویدیوها رو همچنان درست کنم و در کانالم قرار بدم و شما دوستان عزیز استفاده کنید، لطفاً کانال رو حمایت کنید، ویدیوها رو شیر کنید با دوستانتون، به اشتراک بگذارید تا بیننده‌های ویدیو بیشتر و بیشتر بشه و عده بیشتری بتونن از این ویدیو استفاده بکنن و با هم دیگه این سری ویدیوها رو بریم جلو و در آینده نزدیک نوازنده‌های بسیار خوبی از بین شما ببینیم که رشد کردن و میتونن خیلی خوب ساز بزنن. در آخر لطفاً یادتون نره که عضو کانال یوتیوب من بشید، ویدیو رو لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بگذارید. تا ویدیو بعد، بدرود.